بسم الله الرحمن الرحیم. با ادامه پلیلیست زبان سی امروز ما کمپایلر و IDE را میخوانیم که چی رول دارد در نوشتن کد ما. پس درباره کمپایلر میخوانیم که کمپایلر یک سافتویر می باشد که یک های لیول زبان پروگرامینگ را به لو لیول و یا هم میتونیم گفته که به ماشین کد تبدیل می کند و کامپیوتر را وادار می کند تا آن اینسترکشن را جواب بدهد. پروسس کمپایلر چه قسم می باشد؟ فرض کنیم ما در زبان سی یک کد را نوشتیم و بعد از کلیک کردن به کمپایل اول می رود همان کد را چک می کند، انالایز می کند و سنتکس را می بیند تا آیا کدام غلطی در سنتکس نیست، آیا استراکچرش درست نوشته شده، آیا در هیچ نوع غلطی ندارد و اگر ایرر فری بود بعدن می رود ترنسلیت می کند و بعد از ترنسلیشن به ماشین لنگویج معرفی می شود و بعداً بالای همان کد کامپیوتر اجراات می کند و به همان طور بر ما جواب می دهد. Benefits of using an IDE. فواید IDE بسیار فواید دارد که اینجا چندین فواید شما ذکر کردیم. Efficient coding environment. بر ما IDE یک ماحولی را تیار می کند تا در آن بسیاری از سنتکس ها هایلایت باشد و اتو کمپلیت باشد و یا هم در عین حال بر ما دیبگ بدهد، یا اگر ما یک چیزی را غلط نوشته کردیم سنتکس ما غلط می باشد پس همانجا بر ما اطلاع می دهد تا ما آن را درست کنیم. پروژکت منیجمنت. پروژکت منیجمنت به این معنی که در عین حال نوشتن کد اگر نیاز باشد دیگه فایل ها بسازیم و یا دیگه دیپندنسیز باشد، پس ما می توانیم در خود IDE و یا که به معنی Integrated Development Environment می باشد همین پروگرام ها که ما بسیار کمک می کند تا ما بسیار با آسانی آن فولدر و یا آن فایل را بسازیم و همچنان در ورژن کنترل کت ما کمک می کند. ما بسیاری از IDE داریم که یکی از که چند تا از آنها عبارت از ویژوال استودیو کد می باشد که در پروگرام خود ما از ویژوال استودیو کد استفاده می کنیم و یا هم به طور شارتکت VS کد. اکلیپس می باشد و پایچام می باشد که یکی از مشهورترین IDEs می باشد. اینها برای دانلود کردن IDE ویژوال استودیو کد ما فقط نوشته می کنیم دانلود ویژوال استودیو کد در یکی از براوزر خود و سایت ویژوال استودیو کد و از سایت ویژوال استودیو کد IDE را انستال می کنیم. بعد از کلیک کردن آن میریم به صفحه دانلود و چون سیستم ما ویندوز است فقط برای ویندوز کلیک میکنیم و بعد از کلیک کردن آن، بعد از دانلود شدن آن و بعد از باز کردن اپلیکیشن ما فقط نکست میکنیم و در آخر هم انستال میکنیم. و برای کمپایل کردن زبان C و C++ ما فقط منجی W نوشته میکنیم و منجی W64 را برای GCC دانلود میکنیم و همچنان از سایت ویژوال استودیو کد به سایت ویژوال استودیو کد میریم و بعد از کلیک کردن آن میریم به prerequisites. بعد از آن ما میاییم فقط منجی W را انستال میکنیم. منجی W را ما با مختلف طریقه ها دانلود کرده میتونیم. اگر میخوایم در خود IDE انستال کنیم پس میتوانیم از این لینک استفاده کنیم و در ترمینال پیست کنیم و بعد از انتر
دانلود شروع می کند. و اگر ما منوال اینستال کنیم توسط MSys2 و یا از دایرکت لینک استفاده کنیم، پس بعد از آن ما باید فولدر بن را در environment variable جاسازی کنیم. ما میریم به setting و بعد از آن environmental variable را سرچ می کنیم. پس نوشته می کنیم setting و بعد از setting سرچ می کنیم environmental variables. خب طوری که گفتیم ما باید در پات برویم و در پات طوری که می بینید از قبل اینجا موجود است. شما اینجا نیو کلیک می کنید و همان بن را کاپی کرده از در جایی که اینستال شده بود پیست می کنید و بعدا اوکی می کنید و همه را بعد از اوکی بند می کنید. How IDEs enhances productivity and efficiency in coding. Rapid code development. به این معنی که IDEs بر ما یک سهولت را می دهد تا در عین حال نوشتن کد بر ما تمپلیتس می دهد، سجستشن می دهد و همچنان توسط همین چیزها ما می توانیم کدینگ خود را بسیار با سرعت یک پروگرام خود را نوشته کنیم. دوم، error detection and correction. IDEs بر ما کدام سنتکس های ما غلط می باشد در عین حال نوشتن بر ما آن را هایلایت می کند. اگر یک وریبل استفاده نشده باشد بر ما میگه این وریبل اضافی است و در بسیاری از اوقات اگر یک جای غلط باشه بر ما حتی اتوماتد فیکس می کند و قبل از این که ما بالای آن خط کلیک کنیم و با بیک اسپیس پاکش کنیم ما می توانیم توسط اتوماتد فیکسز ما آن را با یک کلیک درست بنویسیم که این می تواند دیباگینگ ما را سرعت بدهد. ریال تایم کولابوریشن با این معنی اگر ما یک اپلیکیشن را می سازیم و در عین وقت کد نوشتن ما می توانیم اپلیکیشن خود را تست کنیم، غیر از این که ما بریم در موبایل و یا در لپتاپ آن اپلیکیشن را انستال کنیم و ببینیم درست است یا غلط. پس ما می توانیم در عین حال ما از آن استفاده به مانند تست از آن استفاده کنیم و تست کنیم ببینیم که درست است و یا غلط. اگر درست بود پیش می رویم، اگر غلط بود دوباره کد میدیم و می توانیم به زودی ما مشکل خود را حل کنیم. به این قسم common challenges faced without an IDE. غیر از IDE برای ما یک استپ زیاد می شود تا ما بریم و منوال همان پروگرام خود را و یا کد خود را کمپایل کنیم. کد ارگانیزیشن. غیر از IDE بر ما دشوار تمام می شود اگر ما یک پروژکت بسیار بزرگ داریم. پس در دیپندنسیز و منیجینگ فایلز آن ما کنفیوژن بزرگ داشته می باشیم که آن را بر ما IDE بسیار ساده می سازد. Limited tools and features. غیر از IDE ما نمی توانیم اتو کمپلیشن داشته باشیم، ما نمی توانیم کد ما را در عین حال کد نوشتن چک کند، ما نمی توانیم دیباگینگ داشته باشیم. پس بسیار با مشکل ما کد خود را نوشته می کنیم. پس بهتر این است که ما از یکی از بهترین IDE ها استفاده کنیم تا به پروژکت خود سرعت بدهیم. پس حالا ما فهمیدیم که چرا کمپایلر و IDE بسیار اسنشال می باشد برای دیولپرها. موضوع بعدی ما نوشتن هلو ورلد در زبان سی می باشد. برای فعلا خدا نگهدار.